بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزai با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. خب بسم الله الرحمن الرحیم. درس امروز ما شما عنوانش است How to Screenshot. چطور میتونیم ما شما در کامپیوتر از روی اسکرین کامپیوتر یا برنامه‌هایی در روی اسکرین کامپیوتر باز باشه عکس بگیریم یا اسکرین شات بکنیم. خب مثلا ما شما در موبایل داریم چندین طریقه در موبایل داریم، یا یکی مثلا یک کماند براش وجود داره، یا یکی در خود اکشن سنتر ما شما براش یک دکمه داریم به نام اسکرین شات، یا یکی مثلا ما شما کلید پاور با کلید ویلیام اردوش همزمان محکم میگیریم، فشار میتیم از روی اسکرین شات میگیره. همین رقم دو سه طریق در موبایل وجود داره. خب اگر ما این کارا رو مثلا بخوایم در کامپیوتر انجام بدیم و از اسکرین خود ما شما یک اسکرین شات بگیریم، برای روش‌های بسیار زیاد وجود داره و میخوایم کل از روش‌ها رو براتون بگویم. روش‌هایی که قبلا خیلی استفاده می‌شد در زمانی که در ویندوز XP یا در ویندوزهای قبل از ما استفاده می‌کردیم کدام روش‌ها بود، روش‌هایی که باز بعدم در ویندوز XP و در ویندوز 7 اضافه شد کدام روش‌ها بود، و روش‌هایی که فعلا در ویندوز 10 استفاده میشه اونها کدام روش است. ما می‌خوایم کلش همزمان براتون بگویم. اولتر از همه میایم سر همون برنامه‌ای که ما شما تعریفش امروز کار می‌کنیم. سعی کنیم برنامه‌ای که در ویندوز XP و ویندوز 7 به خاطر اسکرین شات استفاده میشد و برنامه رو به نام اسنیپینگ تول برش میگن. در تعریفش این رقم اومده که اسنیپینگ تول عبارت است از بخش‌های ویندوز میباشد که از آن برای کپچر، اسکرین شات یا عکس گرفتن از روی صفحه کامپیوتر و روی صفحه برنامه‌های دیگر استفاده میشه. یعنی چه از روی صفحه کامپیوتر بخوایم اسکرین شات بکنیم یا برنامه‌های دیگه که در کامپیوتر باز باشه از روی اونها بخوایم اسکرین شات بکنیم، میتونیم از ویندوز از کماند اسنیپینگ تول استفاده بکنیم یا برنامه اسنیپینگ تول. اما گفتیم که در ویندوز XP یا در ویندوز 7 استفاده میشد، اگرچه که فعلا این کماند فعلا هم اویلیبل هست در ویندوز 10 نشان میده، در ویندوز 11 هم نشان میده. بجای فعلا یک چیز جدید ما شما داریم، یک برنامه جدید داریم که کار انجام میده، اما هر دو تاش آوردن. ما قبلا هم براتون گفتم که در ویندوز هر زمانی که یک کماند جدید یک اپلیکیشن جدید اپلیکیشن قبلی از رو با آسانی از بین نمیبرن، یعنی او رو در ویندوز اینکلود میکنن تا سالها او هم در ویندوز میباشه. اما با مرور زمان همون اپلیکیشن کهنه یا همون کماند کهنه از بین میره و جایش همون جدیدی که هست او میمونه. خب پس در ویندوز 7 ما گفتیم که ما از استفاده میکردیم. در ویندوز 10 باز ما اصلا روش دیگه داریم که به واسطه برنامه دیگه استفاده میشه. او برنامه رو به نام چی میگن؟ اسنپ اند اسکچ میگن. یعنی عکسش که دیدیم او عکس بیشتر اسنیپینگ تول بود، این هم از عکس برنامه به نام اسنپ اند اسکچ هست که یک چیز جدید هست که در ویندوز 10 و 11 اومده. اما کار امروز میکنه فقط صرف اپلیکیشن جدید هست. خب گفتم در ویندوز 10 هر دو تاش آورده، از اون خاطر من هر دو تاش براتون میگم تا هر دو تاش یاد داشته باشین. اما در کلیات او اسنیپینگ تول که هست مربوط به برنامه ویندوز 7 میشه، از خاطر در نهایتش از ویندوز 10 و 11 از بین میره. خب برای فعلا هر دو تاش هست. تعریفاتشون سیم هست چون هر دوشون یک کار انجام میدن. اما در ویندوز 10 باز یک چیز دیگه هم داریم به نام چی برش میگن؟ به نام استپ ریکاردر برش میگن. استپ ریکاردر نشته کرده که یکی از بخش‌های ویندوز میباشد که از آن برای اسکرین شات یا عکس گرفتن‌های مرحله به مرحله استفاده میشه. یعنی دیگه اسکرین شات میکنه. اما باز یک ویژگی داره که شما مثلا اگر یک جای میخواین که تمام مراحل کاری دونه اسکرین شات کنه، یعنی هر جایی که شما کلیک میکنین، یعنی هر استپ، یعنی هر قدمتون عکس بگیره، اگر ما باز از استفاده بکنیم این کار ما آسان‌تر میسازه. در غیر از اینکه ما بخوایم به شکل اسکرین شات عادی کار بکنیم که هر مرحله رو عکس بگیریم، برای ما بسیار سخت میشه، چون هر مرحله رو باید یک اسکرین شات کنیم، بریم رو سیو کنیم، باز پس بریم مرحله بعدی رو. مثلا شما اگه عملا یک کار رو انجام میدین، میخواین مراحل کار دانه ازش اسکرین شات داشته باشین از هر مرحله که پیش میرین. اگر چون این کار ما از استفاده بکنیم بسیار به راحتی میتونیم کار بکنیم. در غیر صورت اگر ما به سیستم اسکرین شات ساده پیش بریم که دانه از هر مرحله خودمون عکس بگیریم و تو بسیار کار ما به سختی انجام میشه. پس میبینید که هر سری برنامه‌ها رو که براتون عکسایشون تعریفاشون گفتم، هر کدوم از این برنامه‌ها رو ما دانه کار میکنیم و جدا جدای برنامه‌ها رو باز بخیر میخوانیم. برای فعلا ما برنامه اول که موجی براتون گفتم با نام اسنیپینگ تول که در ویندوز 7 گفتیم ما از استفاده میکردیم و با چی رقم استفاده میکردیم، ولی براتون میگم که کار بکنیم. اما پیش از اینکه من برنامه رو براتون کار بکنم، اول من براتون میگم که ما در ویندوز قبل از ویندوز 7 یا در ویندوزهایی که اصلا اسنیپینگ تول هم نبود، ما چی رقم اسکرین شات میکردیم، چطور میتونستیم از روی اسکرین عکس بگیریم، او رو براتون میگم. در تمام کیبوردها، چه کیبوردهای دسکتاپ باشه چه کیبوردهای لپتاپ باشه، ما این رقم یک کلید داریم به نام پرینت اسکرین برش میگن. ما یک زمان از استفاده میکردیم. این کلید فعلا هم در کل کیبوردها موجود است، چه کیبوردهای دسکتاپ باشه چه کیبوردهای لپتاپ باشه. ما این کماند یا این کلید ها داریم. یعنی از زمانی که اسنیپینگ تول نبود یا اسنپ اند اسکچ نبود یا استپ ریکاردر نبود، این برنامه که پیش تعریفاتشون براتون گفتم، زمانی که برنامه‌ها وجود نداشتن ما از چی استفاده می‌کردیم؟ از همین دکمه به نام پرینت اسکرین استفاده می‌کردیم. و همچنین آلت هم داریم با پرینت اسکرین. پرینت اسکرین تنهایی
تمام صفحه عکس میگیره. آلت با پرینت اسکرین اگه فشار بدیم فقط صرف اکتیو ویندو عکس میگیره. ما گفتیم یک زمان در ویندوز ایکس پی در ویندوزهای قبلی که اصلا این برنامه اسنپینگ تول نبود، ما چی رقم اسکرین شات میکردیم. طور مثال شما می سفر که این رقم نگاه میخواین کامل عکس بگیرین، برنامه وردپد هم هست اما کامل اسکرین نمیخواین عکس بگیرین، فقط دکمه پرینت اسکرین از کیبورد فشار میکنم. من دکمه که پیشتر در عکس براتون نشان دادم، پرینت اسکرین فشار میدم، عکس گرفت. حالا عکس ما بر ما ارسال کرده برنامه کلیپ بورد. یک چیز به نام کلیپ بورد ما شما داریم. کلیپ بورد حافظه کارت کپی را میگیره. هر زمانی که ما چیزی را کات میکنیم یا کپی میکنیم در یک جای به نام کلیپ بورد انتقال میشه. بعد هر وقت ما در هر برنامه، در مثال می برنامه پینت میرم، در هر برنامه زمانی که ما پیست میگیم، پیست در حقیقت چیکار میکنه؟ مو عکسی که داخل کلیپ بورد میباشه که کات یا کپی شده رو بر ما اینجا انتقال میکنه. خب میبینیم که زمان ما شو پرینت اسکرین کردیم دایرکتلی انتقال کرده بود به کلیپ بورد و بعد از اینکه ما پیست گفتیم در برنامه پینت، ما عکس بر ما شما چیکار کرد؟ آورد. میبینیم که این مثلا خب اینی عکس است. عکس برای ما شما چیکار کرد؟ اسکرین شات کرد. پس ما در برنامه‌های گذشته در ویندوزهای قبلی ما اصلا این پروسیجر را استفاده می‌کردیم. بعد از اون باز میتونستیم بیایم یک عکس چی بکنیم من حیث جی پی جی یا هر عکس فرمت که شما خواسته باشین در نهایت چه کار می‌کردیم؟ میره ما سیو می‌کردیم. اگر ما پرینت اسکرین خالی فشار می‌دادیم این رقمی برای ما شما چی می‌کرد؟ عکس به شکل فول اسکرین یعنی عکس کامل پرینت اسکرین می‌کرد. اما اگه می‌خواستیم تنها این صفحه وردپد عکس بگیریم باز ما برای یک شارتکت دیگه داشتیم به نام آلت پرینت اسکرین. تا پیش از اینکه آلت پرینت اسکرین بیاد یعنی پرینت اسکرین خالی زمانی که بود اون زمان بر ما سخت بود، چون ما چی کار میکردیم؟ پرینت اسکرین فشار میدادیم، عکس میگرفتیم، بعد از اون عکس میآوردیم تا برنامه پینت پیست میکردیم. در داخل برنامه پینت یا برنامه‌های رسومی دیگه چی کار میکردیم؟ سلکشن ای رو سلکت میکردیم، برش میگفتیم که خب ما در حقیقت تنها این اکتیو ویندو عکس کار داشتم، اما رو انتخاب کرده ای رو کراپ میکردیم. ما باز به این شکل میتونستیم که عکس اکتیو ویندو رو بگیریم، یعنی زمانی که تنها پرینت اسکرین استفاده میکردن. اما با مرور زمانی پروسیجر آسان تر شد. چی شد که ما در حقیقت شارتکت آلت با پرینت اسکرین هم یعنی به وجود آوردن. این چی کار میکرد؟ شما زمانی که داخل صفحه باشین آلت با پرینت اسکرین فشار میدادین تنها اکتیو صفحه را، همین صفحه که اکتیو باشه پیج اکتیو تنها عکس میگرفت و زمانی که در وردپد میبدین اینجا برش پینت یا برنامه‌های دیگه پیست میگفتین فقط میبینین که برای شما چی رو پیست کرد؟ فقط به صفحه وردپد پیست کرد. نیاز به این نبود که مثلا ما سلکت بکنیم یا کراپ بکنیم. پس اگر ما شما پرینت اسکرین فشار میدیم کامل صفحه عکس میگیره، زمانی که اینجا میایم پیست میگیم میبینیم که کامل صفحه عکس گرفته، هم صفحه که وردپد اکتیو ویندو هست هم پشت سرش عکس گرفته. در حالی که ما شما آلت با پرینت اسکرین فشار میدادیم تنها بر ما شما صفحه اکتیو ویندو عکس میگرفت، تنها صفحه وردپد عکس میگرفت و دیگه قسمتایش عکس نمیگیره. در ویندوز 7 زمانی که اسنپینگ تول آمد ما به جای از شارتکت از اسنپینگ تول استفاده میکردیم به خاطر اسکرین شات. اسنپینگ تول در کجاست؟ اگه بخوایم بازش بکنیم استارت منیو میایم ما شما در استارت منیو اینی قسمت پوینتر میایم در حرف W با نام ویندوز اکسسوریز. داخل از این ما شما یک چیز به نام اسنپینگ تول داریم، با محض کلیک کردن باز میشد. یا که میتونیم ما شما مثلا استارت در بخش سرچ بیایم، اینجا فقط صرف زمانی که نوشته میکنیم SN دایرکتلی بر ما شما اسنپینگ تول چی میکنه؟ باز میکنه. خب اطلاع میشد که مثلا ما شما اسنپینگ تول در جایی که داریم سرش کلیک راست بکنیم و برازی بگوییم که بر ما ایره در بخش اپلیکیشن سنجاق شده قرار بده. میتونستیم بیایم سرشون کلیک راست بکنیم برازی بگوییم که پین تو استارت و یا پین تو تاسک بار. اگر پین تو تاسک بار بگوییم یک شارتکتشه بر ما در تاسک بار پین میکنه سنجاق میسازه و اگر نمیخواستیم خب میگم نه از اینجا نمیخوایمش ان پین و چون پین تو استارت گفتم یک شارتکتش بر ما شما چی شد؟ در استارت منیو پین شده. خب پس میتونیم موشن به اشکال مختلفی رو باز کنیم. زمانی که موشن باز میکنیم اسنپینگ تول این رقم با یک برنامه کوچک باز میشه. در این قسمت بر ما شما سعی کنید اینجا یک تایتل بار برداریم. تایتل بار این اینترفیس چه براتون حالا میگم، یعنی شکل ظاهر برنامه را. این قسمت چه تایتل بار میگه، عنوان نوار عنوان. این قسمت چه برنامه کاپشن بٹنز هم میگن، کنترل باکس هم براشون میگه، دکمه کلوز و مینیمایز ریستور خوب میفهمن. این قسمت چه برنامه تول بار براشون میگن، کل وظایفش براتون میگم. این قسمت چه برنامه اینستراکشن تکست براشون میگه، نشست اینستراکشن تکست یا محتویات یا متن معلوماتی یا که در کل بازی بر شما هر کمانی که کلیک میکنید یک نوع معلومات اضافی ارائه میکنه، اینستراکشن تکست. و این قسمت پوینتر شما یک بخش معلوماتی هست که میتونیم در نهایت هاید هم بکنیم اگر خواسته باشیم و شو هم بکنیم. در این بخش معلوماتی همیشه معلومات اضافی براتون میدم. مثلا فعلا معلومات میگه بجای اسنپینگ تول ما یک چیز جدید فعلا آوردیم در ویندوز 10 به نام اسنپ این اسکچ که بیشتر تعریف‌ها خوانیم گفتیم که اسنپینگ تول در ویندوز 7 استفاده میشد، اما در ویندوز 10 و 11 یک چیز به نام اسنپ این اسکچ آمده. از خود شما را
تشویق به این میکنه که شما بجای از چون کهنه است او رو استفاده بکنین. سکن زمانی که سر از کلیک بکنه میره بر ما برنامه سنپ اسکچ باز میکنه. او رو ما براتون در درس بعدی در ویدیو بعدی میگم. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه، برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.